عزیزان، آیا زندگی شما بر اطرافیانتون تأثیر داره؟ سلام و به درس دیگه از دانشکده کوچک کتاب مقدس از سری موعظه سر کوه خوش اومدید. روشی هست که ما انسان‌ها برای نگهداری غذا از نمک استفاده می‌کنیم. در موعظه سر کوه عیسی تعلیم میده که ما نمک روی زمین و نور جهان هستیم. به نظر میرسه این مسئولیتی خطیره. معلم ما درس امروز رو تحت عنوان نمک و نور ادامه میده تا به ما کمک کنه بفهمیم عیسی دقیقاً چه چیزی به شاگرداش تعلیم میده. حالا با هم به معلممون گوش میکنیم. شما نمک جهان هستید، ولی هرگاه نمک مزه خود را از دست بدهد، چگونه میتوان آن را بار دیگر نمکین ساخت؟ دیگر مصرفی ندارد جز آنکه بیرون ریخته پایمال مردم شود. شما نور جهان هستید. نمیتوان شهری را که بر کوهی بنا شده است پنهان کرد. هیچ کس چراغ روشن نمی کند که آن را زیر سرپوش بگذارد، بلکه آن را بر چراغ پایه قرار می دهد تا به تمام ساکنان خانه نور دهد. نور شما نیز باید همینطور در برابر مردم بتابد تا کارهای نیک شما را ببینند و پدر آسمانی شما را تمجید نمایند. آیاتی که خوندم از متی باب 5 آیات 13 تا 16 بودند. ما الان می‌خواهیم موعظه سر کوه رو آیه به آیه مطالعه کنیم. این متن از کتاب مقدس که خوندم به نظر میرسه نقطه عطفی در تعالیم موعظه سر کوه است. ما در درس‌های قبلی دیدیم 8 خوشا حال که موعظه سر کوه با اونها شروع میشه، به قول بسیاری از محققین موعظه نیستند. اونها تعلیم هستند و بقیه به قول اونها کاربرد هستند. عیسی با دادن 8 خوشا حال به ما در واقع به کاربردها شروع میکنه. در آیه 11 وقتی او بارها از ضمیر شخصی شما استفاده میکنه و میگه خوشحال باشید اگر به خاطر من به شما اهانت میکنند و جفا میرسانند و به ناحق هر گونه افترایی به شما میزنند، خوشحال باشید و بسیار شادی کنید، زیرا پاداش شما در آسمان عظیم است، چون همینطور به پیامبران قبل از شما نیز جفا میرسانیدند. بسیاری گمان میکنند اونجا عملاً جاییه که کاربردها شروع میشه. روش دیگری برای خلاصه کردن تا اینجا میتونه گفتن این باشه که در 8 رفتار زیبا عیسی ما رو به چالش میکشید که به درون نگاه کنیم و ببینیم آیا با فیض خدا شخصیتی درون ما هست که مسیح گونه باشه، که این چیزی هست که واقعاً ما رو به تبدیل به بخشی از راه حل او و بخشی از جواب او خواهد کرد. و بعد وقتی کاربردها شروع میشن، چنین به نظر میرسه که عیسی میگه حالا به اطراف نگاه کنید، به دنیای خود نگاه کنید و به مردم دنیای خود نگاه کنید و چالش مربوط به زمانی رو که خدا با فیض خودش شخصیتی در شما ایجاد میکنه که بر فرهنگ و دنیایی که در اون زندگی میکنید تأثیر میذاره ارزیابی کنید. ما بخش اول این نگاه به اطراف رو در درس گذشته مطالعه کردیم. وقتی که این سخنان رو بررسی میکردیم، شما نمک روی زمین هستید، منظور عیسی از این چی بود؟ ما به احتمالات زیادی اشاره کردیم، اما توجه کنید او نمیگه شما نمک برای زمین دارید. او میگه این چیزیه که شما هستید. شما نمک زمین هستید. او همینطور گفته اگر شما نمک نباشید پس به هیچ دردی نمیخورید. آیه 13 چالش ترسناکیه. بعد از بررسی چیزی که او از اولین تمثیل منظور داره که میگه شما نمک روی زمین هستید، حالا بیایید بعدی رو بررسی کنیم. چون او اینجا 4 مثال به ما میده. میخواهیم به دومین مثال نگاه کنیم. او میگه شما نور جهان هستید. وقتی عیسی در آیه 14 رو به شاگردان میکنه و به اونها میگه شما نور جهان هستید، این کلمه شما در زبان یونانی به معنی شما و تنها شما آمده است. یعنی شما و تنها شما نور جهان هستید. بعد دوباره اینجا او چیزی در مورد دنیا اظهار میکنه و چیزی در مورد شاگردانش اظهار میکنه. دنیا در تاریکیه. او میگه شما و تنها شما نوری هستید که خدای پدر میخواد این جهان داشته باشه. این چیز حیرت انگیزیه که در مورد دنیا و در مورد شاگردانش میگه. ما مقاطعی در تاریخ داشته ایم که از آن با عنوان دوره روشنفکری یاد شده. روشنفکری کلمه‌ایه که بارها در طی تاریخ به کار رفته تا این واقعیت رو نشون بده که در زمانهای خاص از تاریخ جهان
انفجار اطلاعات وجود داشته و ما اکنون یقیناً در میانه یکی از اون دوره‌ها هستیم. اگر شما این چیزها رو مطالعه کنید، خواهید فهمید که زمان حاضر در طی 50 سال گذشته بیش از هر زمان دیگری کشفیات و اکتشافات انجام شده و در نتیجه دوره‌ای که ما در اون زندگی می‌کنیم به عصر انفجار دانش یا عصر انفجار اطلاعات معروف شده. از بسیاری جهات شما میتونید دوره‌ای رو که در اون زندگی می‌کنید عصر روشنفکری بنامید. با این حال با وجود همه اطلاعاتی که کشف شده و همه دانش به دست آمده در نیم قرن گذشته، عیسی میگه دنیا در تاریکی روحانی هست. دنیا واقعا نمیدونه. آیا باید بگیم که این چیزی بود که عیسی برای زمان خودش در 2000 سال پیش گفته بود؟ من که چنین فکری نمی کنم. چون اگرچه امروزه دانش و اطلاعات زیادی وجود داره، بزرگترین چالش امروزه این هست که با تمام چیزهایی که میدونید چیکار خواهید کرد؟ مشکل تا جایی که به نور و تاریکی مربوطه الزاماً در مورد اطلاعات نیست. چیزی که عیسی از اون به عنوان تاریکی یاد میکنه لزوماً به معنی فقدان اطلاعات یا دانش نیست. اون به معنی فقدان نور هست، یعنی حقیقتی که مربوط به کاربرد تمام اون اطلاعات و تمام اون دانش هست. به نظر میرسه که با تمام دانشی که امروزه داریم ما هنوز نمیدونیم که با مشکلات بزرگ چیکار کنیم. مشکلات حقیقتاً بزرگی که دنیا هنوز با آن مواجهه. اگر ما بتونیم به تعالیم بالای کوه عیسی باور کنیم، او در واقع میگه و من معتقدم اون امروزه همونقدر صدق میکنه که 2000 سال پیش میکرد. او به کلیسای خودش و به شاگردان خودش میگه، به شاگردان حقیقی خودش، شاگردان واقعی او که حقیقتاً تعالیم او رو درک میکردن، او به اونها حقیقت خودش رو و حقیقت تعالیمش رو میگه. ارزش‌های خودش و فلسفه خودش رو در مورد این دنیا و در مورد زندگی و چگونگی زیستن میگه. اگر ما تعالیم محتوای موعظه سر کوه رو درک کنیم، اون موقع معتقدم که میتونیم ببینیم اون امروزه هم کاربرد داره. شاگرد عیسی، شاگرد حقیقی و راستین عیسی و تنها او نوریه که این جهان نیاز داره. دنیا هنوز هم در تاریکی روحانی هست و این شاگرد حقیقی عیسی است که این نور رو داره، نوری که دنیا با درماندگی به اون محتاجه. این امروز هم به اندازه 2000 سال پیش واقعیت داره. در رابطه با این مفهوم نور بودن شاگرد، خوبه که به ترتیبی که عیسی این تمثیل‌ها رو به کار برده توجه کنیم. اول او به شاگردانش گفت و من فکر می‌کنم این تماماً به واقعیتی بستگی داره که اون خوشابه‌حال‌ها در زندگی شاگرد کار کرده. او به شاگردانش گفت اگر این رفتارها در شما باشه، بعد شما و تنها شما نمک زمین خواهید بود. شاید این به معنی اصل حیات بخشیه که این دنیا نیاز داره. شاید این به معنی نیرویی که مانع فساد روحانی و اخلاقی دنیا خواهد شد. اما بعد از این که میگه شما نمک روی زمین هستید، در ادامه میگه شما نور جهان هستید. برخی از محققین اهمیت واقعی رو به این ترتیب میبینن. اگر شما با فیض خدا نمک روی زمین باشید، سپس این امکان وجود خواهد داشت که وقتی مردم شما رو میبینند که نمک زمین هستید و این تماماً با فیض خدا خواهد بود، بعد همونطور که نیقودیموس نزد عیسی اومد، اونها هم در مقطعی نزد شما خواهند اومد و کنجکاو خواهند بود بدونن چرا شما این گونه هستید. اونها مشتاق شنیدن حرفهای مذهبی شما خواهند شد. یادتونه در یوحنا باب 3 نیقودیموس نزد عیسی اومد و گفتگوی خودش رو با عیسی با این سخنان شروع کرد: من کارهایی رو که تو انجام میدی دیدم و حالا اومدم که بشنوم تو چی میگی. و به این ترتیب باب گفتگو بین عیسی و نیقودیموس باز شد. وقتی باب 3 یوحنا رو بررسی میکردیم گفتیم که امروزه هم هنوز به همون ترتیب هست. من باور دارم که همون طوره. اگر با فیض خدا ما نمک هستیم و اگر اون بر مردم تأثیر میذاره، زمانی خواهد رسید که مانند زندانبان فیلیپی مردم کنجکاو خواهند بود بدونن چرا ما اونگونه هستیم. و به این ترتیب ما فرصت خواهیم داشت نوری رو که به ما داده شده با مردم قسمت کنیم. حقیقتی که ما باور داریم و میپذیریم، خدا اون رو به کار میگیره تا ما رو نمک روی زمین بکنه. به نظر میرسه که امروز هم به همون ترتیبی هست که در زمان عیسی بود و شاید دانستن اون به ما کمک کنه درک کنیم که چرا او اون مثالها رو با اون ترتیب بیان کرد.
شما میتونید اینطور بیان کنید: اگر شما با فیض خدا نمک زمین هستید، پس نور جهان هم هستید. و زمانی خواهد رسید که شما فرصت خواهید داشت که تعلیم بدید یا موعظه کنید یا شهادت بدید که چرا شما نور جهان هستید. به نظر میرسه امروزه ما فکر میکنیم که اون ترتیب برعکس شده. به نظر میرسه ما فکر میکنیم که دنیا با موعظه ها و تعالیم و الهیات و نظریات ما تحت تأثیر قرار خواهد گرفت و بعد شاید ما روزی اونی بشیم که باید بشیم. من فکر میکنم این ترتیب رو برعکس میکنه. ترتیب هنوز هم همون هست. یعنی اول ما باید با فیض خدا نمک زمین بشیم و بعد مطلب بعدی اینه که ما هنوز فرصت داریم که نور جهان بشیم. عیسی دو تمثیل دیگر در رابطه با مفهوم نور جهان بودن به ما میده. شهری را که بر بالای تپه‌ای بنا شده نمی شود پنهان کرد. اگر شهری بر بالای کوهی بنا بشه به هیچ ترتیب نمیشه اون شهر رو پنهان کرد. عیسی در انجیل مرقس گفته که نمیتونسته مخفی بشه. بعضی وقتها او تلاش میکرد که از انبوه جمعیت که دائما دنبال او بودن و میخواستند او رو لمس کنن رها بشه. در یک جا در انجیل مرقس میگه که او به خاطر ازدحام جمعیتی که برای نیازشون به او رو احاطه کرده بودن مجبور شد به جای خلوتی بره. اما میگه او نتونست مخفی بشه. من فکر میکنم او به این شاگردان که به اولین گرد همایی اومده بودن و میخواستند بخشی از راه حل او و بخشی از جواب او بشن میگه حالا اگر این رفتارهای زیبا با فیض خدا در زندگی شما هست و اگر شما با فیض خدا نمک و نور جهان هستید، پس امکان نداره که بتونید اون رو مخفی بکنید. اگر با فیض خدا شما شاگرد واقعی من باشید و ارزش‌های واقعی منو داشته باشید و به حقیقتی باور کنید که من اومدم به شما نشون بدم و بگم، اگر با فیض خدا واقعاً به انجیلی که به شما می سپارم باور کنید، قادر نخواهید بود اون رو مخفی کنید. حالا یک دقیقه به این فکر کنید. فرض کنید شما شاگرد عیسی هستید و سر کار میرید. مثلا فکر کنیم که شما تنها شاگرد عیسی در اداره یا فرضاً در اون کارخانه یا در محل کار هستید. به خودتون فکر کنید که در اجتماعی قرار گرفتید و شاگرد عیسی هستید. فکر میکنید تا چه مدت خواهید تونست این حقیقت رو پنهان کنید که شما شاگرد عیسی مسیح هستید؟ 2 نفر بودند که با همدیگه کار میکردند و مدتها با هم همکار بودند و ماشین میفروختند. اونا به یک جلسه صبحانه اومده بودند که من برای بازاری ها ترتیب داده بودم. وقتی وارد این جلسه صبحانه شدن، هر کدوم از اونها از دیدن اون یکی جا خورد. اونها وقتی با هم مواجه شدن با تعجب فریاد زدن تو هم مسیحی هستی؟ حالا این آقایون تمام طول روز رو ساعتها با هم کار میکردن. حداقل روزی 12 ساعت با هم بودن و اکثر اوقات اونها بدون اینکه مشتری در اونجا باشه با هم تنها بودن و هیچ کاری جز صحبت با هم دیگه نداشتن. با این حال با وجودی که سالها با هم صحبت میکردن، هیچ کدوم از اونها نفهمیده بودند که دیگری مسیحی هست. من فکر میکنم عیسی اینجا مطرح میکنه که اگر شما واقعاً پیرو حقیقی او هستید، این امکان وجود نداره که اون رو مخفی کنید یا پنهون کنید. فرض کنید که شما توی ایستگاه اتوبوس کنار پولس رسول می ایستادید یا توی ترن کنار او می نشستید. فکر میکنید چقدر طول میکشید تا بفهمید او یکی از شاگردان عیسی مسیحه. عیسی اینجا اشاره میکنه که اگر شما چیزی حقیقی هستید، اگر شما نمک زمین هستید، نه نمکی که نمکی نیست که به هیچ دردی نمیخوره، بلکه نمک واقعی، اگر شما شاگرد نمکین عیسی باشید، اون موقع شما نور جهان هم هستید. و اگر با فیض خدا نمک زمین و نور جهان هستید، شما شهری خواهید بود که روی تپه بنا شده و نمیشه اون رو مخفی کرد. شما قادر نخواهید بود این واقعیت رو پنهان کنید که شاگرد عیسی هستید. در یک جامعه به طور کلی چقدر طول میکشه تا برخی مسائل، بعضی مسائل اخلاقی مربوط به این که چی درسته و چی غلطه جا بیفته و اینکه شاگرد عیسی مسیح باید شبیه عیسی مسیح باشه. واقعاً چقدر در زمینه بعضی جوامع طول میکشه تا اینکه یک شاگرد حقیقی و ایماندار عیسی مسیح شناخته بشه. من فکر میکنم عیسی پیش بینی کرده که چندان طول نخواهد کشید. در واقع من فکر میکنم او داره میگه این برای شما غیر ممکن هست که بتونید این واقعیت رو مخفی کنید که یکی از شاگردان من هستید. شاید
اون چیزیه که عیسی از این مثال مربوط به نور جهان بودن در نظر داشته. شهری رو که بر روی تپه بنا شده یا به طور استراتژیک روی یک کوه یا تپه قرار گرفته نمیشه پنهان کرد. در آیه 15 اون مثال بزرگ دیگری به ما میده. هیچ کس چراغ را روشن نمی کند که آن را زیر سرپوش بگذارد، بلکه آن را بر چراغ پایه قرار میدهد تا به تمام ساکنان خانه نور دهد. عجب مثال عظیمی. دوباره یادتون هست که در انجیل یوحنا در بالاخانه عیسی رو به رسولان کرد، مردانی که با بیشتر اونها در اولین گردهمایی مسیحیان ملاقات کرده بود و حالا در آخرین گردهمایی مسیحیان که به اون مباحثه بالاخانه میگیم، او رو به اونها کرده و گفت شما مرا بر نگزیده اید، بلکه من شما را برگزیده‌ام و مأمور کرده‌ام که بروید و میوه بیاورید، میوه‌ای که دائمی باشد تا هرچه به نام من از پدر بخواهید به شما عطا نماید. در یوحنا 15:16 کلمه برگزیدن همون کلمه ای نیست که امروزه برای انتخاب خادمی به کار میبریم. اون کلمه یونانیه که 3 بار در عهد جدید به اون بر میخوریم. معنی اون قرار دادن به صورت راهبردی هست یا به صورت سوق‌الجیشی، همون روشی که یک سردار جنگی نیروهای خودش رو در صحنه نبرد در اطراف هدف مستقر میکنه. عیسی به اون مردان در یوحنا 15:16 گفته من شما را برگزیده‌ام و مأمور کرده‌ام که بروید میوه بیاورید. در این مثال زیبا هم شما همون مفهوم رو دارید. او میگه شما نمک زمین هستید، نور جهان هستید، مانند شهری هستید که روی تپه بنا شده و نمیشه اون رو پنهان کرد. شما مانند چراغی هستید روی چراغ پایه. در اون ایام البته اونها برق نداشتن، بنابراین از چراغ‌های روغنی یا شمع استفاده می‌کردن. این مثال بسیار متداول و رایج روزمره اون زمان بوده. وقتی چراغی رو روشن می‌کنید، احتمالاً عیسی با یک حس شوخ طبعی می‌پرسه وقتی چراغی رو روشن می‌کنید آیا اون رو زیر کاسه‌ای قرار میدید یا زیر چیزی قرار میدید؟ نه، البته که این کارو نمی‌کنید. شما اون رو روی چراغ پایه‌ای در جای بلند قرار میدید و بعد اون چراغ به تمام خانه روشنایی میده. چیزی که عیسی میگه اینه: دنیا در تاریکی هست. ای کسانی که نزد من میایید، شما که میایید تا حقیقت و ارزش‌هایی رو که من به این دنیا آورده‌ام بپذیرید. شما مانند چراغی هستید که قبل از ملاقات با من روشن نبودید. اما حالا که من با شما ملاقات کرده‌ام و شما با من ملاقات کرده اید، مواجهه‌ای که شما با من داشته اید شما را روشن خواهد کرد. اون چراغ شما را روشن خواهد کرد. شاید او وقتی از روشن کردن چراغ صحبت میکنه در مورد تبدیل شدن یا تولد دوباره صحبت میکنه. او میگه هرگاه او شمعی رو روشن میکنه یا چراغی رو روشن میکنه، برای هر چراغی که روشن میکنه چراغدانی داره. شما شمعی رو روشن نمیکنید که زیر کرسی یا زیر کاسه‌ای قرار بدید و او همین کار رو نمیکنه. حالا که او شمع‌ها رو روشن کرده که شما هستید، برای هر کدوم از شما شمعدان‌هایی داره. این باید باعث تشویق در زندگی هر ایمانداری به روشی مهیج باشه. یادم یه بار ملوانی میگفت شبان، من تنها مسیحی در کل کشتی هستم. اون کشتی صدها نفر خدمه داره. خوب به خاطر دارم که با تعجب فریاد زدم آیا این عجیب نیست؟ به اون تاریکی درون کشتی فکر کن که نور تو در اون تاریکی چقدر تابناک خواهد بود، چون تو تنها نور در کل اون کشتی هستی. ببینید یک شمع در تاریکترین مکان بیشترین نور رو خواهد داشت. به شمعدان‌هایی که در اون دوره استفاده می‌کردن فکر کنید. هزاران شمع روی اون بود. فرض کنید یکی از اون شمع‌ها شما بودید. نور شما در اون شمعدان که هزاران شمع داره چندان چشمگیر نخواهد بود. اما اگر همون یک شمع کوچک رو بردارید و به گوشه‌ای تاریک در جایی بروید، فکرش رو بکنید که اون نور چقدر ارزشمند خواهد بود. اگر شما در شهری باشید که هیچ ایمانداری در اونجا نیست و شما تنها ایماندار اونجا باشید، فکر کنید که قرار گرفتن شما در اونجا چقدر میتونه سوق‌الجیشی باشه. اگر این در فروشگاه یا شرکت یا جایی که شما کار میکنید یا در مدرسه‌ای که درس میدید یا در محلی که زندگی میکنید حقیقت داشته باشه، فکرش رو بکنید که زندگی شما چقدر هیجان انگیز خواهد بود. با ملاحظه این مثال
من معتقدم که هر ایماندار پیرو عیسی مسیح باید احساس کنه هر جایی که کار میکنه یا زندگی میکنه یا در کارهای اجتماعی شرکت میکنه و یا حتی به کلیسا میره، این مکانها چراغدانهای او هستند و اونها به صورت تصادفی در اونجا قرار نگرفتن. اونها توسط خداوند عیسی مسیح به طور سوق‌الجیشی و راهبردی در اون مکان قرار گرفتند، مانند شمعی که روشن شده و روی شمعدان قرار گرفته. مسیحیت واقعی وقتی شما به اساس اون فکر میکنید و به واقعیت اون میپردازید، مربوط به مواجهه با عیسی مسیح است. مواجهه آنچنان واقعی، آنچنان حیاتی، چنان که گویی قبل از اون مواجهه، قبل از این که با او ملاقات کنید، شما مانند شمع‌های خاموش بودید. اما حالا که با مسیح ملاقات کرده اید، او زندگی شما رو روشن میکنه. او شمع شما رو روشن میکنه. وقتی او شمع شما رو روشن میکنه، تنها به این خاطر نیست که شمع شما باید روشن بشه. این فقط به خاطر شما نیست. او شما رو دوست داره و به خاطر شما هست، اما تنها به خاطر شما نیست. وقتی شمعی که شما هستید روشن شد، حالا مسئله بعدی اینه: شمعدانی که او میخواد شما رو در اون قرار بده کجاست؟ ببینید استراتژی او در آیه 16 نشون داده شده. نور شما نیز باید همینطور در برابر مردم بتابد تا کارهای نیک شما را ببینن و پدر آسمانی شما را تمجید نمایند. این هم آیه بزرگ دیگری هست که از این تعالیم بزرگ به نام موعظه سرکوه گرفته شده. از یک نظر این نور شما هست، اما ما میدونیم کسی که شمع رو روشن کرده خود شما نیستید. اون عیسی مسیحه. پس از یک نظر هم این نور شما نیست، بلکه این نور او هست. این نوریه که او میخواد شما باشید. پس او به اون به عنوان زندگی شما اشاره میکنه. نور شما نیز باید همینطور در برابر مردم بتابد تا کارهای نیک شما را ببینن و پدر آسمانی شما را تمجید نمایند. به عبارتی وقتی مردم میبینند شما روی این شمعدان نور پخش میکنید، به عنوان شمعی که شما هستید و میسوزید، مردم به این نوری که شما هستید نگاه خواهند کرد و فقط به کشیده شدن به سوی شما قانع نخواهند شد. اونها به سوی شما کشیده خواهند شد و بعد به طرف پدر آسمانی شما هدایت خواهند شد، چون خواهند فهمید در واقع شما مسئول اون نوری که میتابه نیستید. شما منبع اون نوری که میتابه نیستید. چیزهای زیادی در مثالهای عیسی هست. برای اینکه یک شمع نور ساطع بکنه، اون باید روشن بشه و مورد استفاده قرار بگیره. هیچ راهی نیست که شمع نسوزه و از خودش نور بده. اگر قرار هست که نور اون بتابه، باید مورد استفاده قرار بگیره. تنها راهی که اون غیر قابل استفاده میشه اینه که اون رو خاموش کنند. اما هیچ راهی نیست که اون بتونه نور بده و از خودش محافظت کنه. به عبارت دیگه، ما برای اینکه مانند نوری بتابیم باید از خودمون مایه بذاریم. باید از خودگذشتگی داشته باشیم. عیسی میگه که به محض اینکه شمعدانی رو که او براتون انتخاب کرده پیدا کردید، بعد از اونجا بسوزید. اونجا برای او بسوزید و نور بیفشانید. نوری که مردم رو نه به سوی شما بلکه به سوی پدر آسمانی شما بکشونه. نوری که توجه اونها رو جلب کنه. اونها خواهند گفت یه چیز غیر عادی در مورد اون شخص هست. یه چیز خارق‌العاده در اون شخص هست و این کیفیت به راحتی توسط اون شخص قابل توضیح نخواهد بود. وقتی اونها بیان که اعمال نیک شما رو مشاهده بکنند که البته همان نور شما هست، بعد اونها هدایت خواهند شد تا به پدر آسمانی جلال بدن که منبع و نیروی پشت همه این هاست. عیسی با گفتن این که به درون نگاه کنید، در خوشا حالها میگه حالا به اطراف نگاه کنید. به اطراف دنیای خودتون نگاه کنید و چالش مربوط به زمانی رو ملاحظه کنید که تقریباً شخصیتی که شما با فیض خدا درون خودتون دارید بر فرهنگ تأثیر میذاره. فرهنگی که فاسد هست. فرهنگی که حیات نداره. فرهنگی که در تاریکیه. نوری باشید که به طور سوق‌الجیشی در جایی قرار گرفتید که عیسی شما را دعوت کرده تا اونجا باشید. دوستای گلم، متشکریم که دانشجوی وفاداری برای ما بودید و از دیگرانم دعوت کردید تا با ما در این درس‌ها همراه باشند.
امید ما اینه که این درس‌ها به شما کمک کنه تا در ایمان و دانش کتاب مقدسی به عنوان شاگردان اون رشد کنید. اما این کافی نیست که تنها با ذهنمون بفهمیم. ما امیدواریم که این درس‌ها به شما کمک کنن تا معنی واقعی تعالیم عیسی و روش کاربرد اونها رو در زندگی روزمره‌تون با تمام دل درک کنید.